آیا تو کنون کسی را دیدی که با تمام موفقیت هایی که داره ولی همچنان احساس ناشایستگی کنه؟ در اوج قدرتش از نقطه ضعف پنهانش میترسد. آشیل. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به سراغ یکی از عمیق‌ترین الگوهای روانشناختی میپردازیم که بر نقطه ضعف یک قهرمان اشاره دارد که از دل اسطوره‌های یونان باستان برآمده است. سندرم آشیل. آشیل پسر چچس ایزدبانوی دریایی پولئوس پادشاه فانی بود. پیشگویی شده بود که او یا عمری طولانی اما گمنام یا زندگی کوتاه و پر افتخار خواهد داشت. چچس برای نامیرا کردن پسرش بدن نوزاد را در رودخانه استوکس در جهان زیرین فرو برد، اما چون او را از پاشنه پا گرفته بود آن نقطه کوچک آسیب پذیر باقی ماند. برای دور نگاه داشتن آشیل از جنگ، چچس آشیل را در لباس دختران پنهان کرد، اما اودیسه با فریبی زیرکانه او را شناخت و به جنگ تروا کشاند. پاتروکلوس دوست نزدیک و پسرعموی آشیل به میدان رفت و به دست هکتور شاهزاده تروا کشته شد. خشم و اندوه آشیل برانگیخته شد. هکتور را در نبرد شکست داد و کشت و انتقام دوستش را گرفت. پیروزی آشیل بر هکتور پایانی بر زندگی او بود، چرا که پاریس برادر هکتور با راهنمایی آپولو تیری زهرآلود به سوی آشیل پرتاب کرد. آپولو تیر را به سمت تنها نقطه آسیب پذیر بدن آشیل یعنی پاشنه پای او هدایت کرد. آشیل بر اثر این زخم جان سپرد و بنابراین این سرنوشت او به یک زندگی کوتاه اما جاودان در خاطره ها محقق شد. در واژه شناسی آشیل یا آخیلیوس را یک واژه اصل یونانی می دانند به معنای درد و رنج. این افسانه نماد آن شد که حتی قوی ترین قهرمانان نیز یک نقطه ضعف دارند. شهرت آشیل بیش از آن که به رویین تنی اشاره داشته باشد، به پاشنه آسیب پذیرش اشاره دارد. اصطلاح پاشنه آشیل به نقطه ضعف پنهان هر فرد یا هر چیز قدرتمندی اشاره دارد. این اصطلاح نخستین بار در سال 1810 توسط ساموئل کالریج در مقاله برای توصیف وضعیت ایرلند به کار رفت و از آن پس به نمادی جهانی تبدیل شد. در قلمرو اسطوره‌های کهن، آشیل یونانی و اسفندیار ایرانی چهره‌های نمادین از قهرمانان شکست ناپذیر اما تراژدیک هستند. هر دو پهلوان به رویین تنی مشهورند که ریشه در آیین مقدس دارد. آشیل در رودخانه استوکس به دست مادرش تتس شسته شد و اسفندیار در آبی مقدس به دست زرتشت. با این حال هر شکست ناپذیری نقطه ضعفی دارد. برای آشیل این پاشنه پا بود که از آب استوکس دور مانده بود و برای اسفندیار چشمانی که در حین غسل رویین تنی بسته مانده بود. سرنوشت هر دو نیز به گونه‌ای غم‌انگیز به همین نقاط ضعف گره خورد. مرگ هر دو با تیری رقم خورد که به نقطه آسیب پذیرشان نشست. پاریس با راهنمایی آپولو آشیل را از پای به در آورد و رستم با یاری سیمرغ دو چشم اسفندیار را با تیری دو سر زد. از نگاهی ژرف‌تر هر دو پهلوان وجوه شخصیتی مشابهی دارند. هر دو جوان، جاه طلب و تا حدی خود محور هستند. این شباهت‌های ساختاری شگفت‌انگیز چه بازتاب تبادلات فرهنگی کهن بین تمدن‌های ایران و یونان است و حکایتی ماندگار از شکست پذیری و آسیب پذیری انسان را روایت می‌کند. فیلم تروی به کارگردانی ولفگانگ پترسون و با بازی درخشان براد پیت در نقش آشیل در سال 2004 اکران شد. داستان فیلم برگرفته از ایلیاد اثر حماسی هومر است که پیامدهای جنگ 10 ساله تروا را از آغاز تا پایان نشان می‌دهد. مرگ حماسی آشیل راه را برای سقوط تروا هموار کرد و نامش در تاریخ جاودانه ساخت، نه با پیروزی بلکه با تراژدی. در حیطه روانشناسی اصطلاح روان اسطوره‌ای سندرم آشیل یا نشانگان آشیل نخستین بار توسط پتروسکا کلارسون در سال 1985 مطرح شد.
او این اصطلاح را برای افرادی به کار میبرد که با وجود کسب موفقیت‌های بسیار بزرگ و با وجود اینکه دیگران آنها را در واقع موفق میبینند، احساس میکنند که شایسته و سزاوار موفقیت نیستند. موفقیتشان واقعی نیست و به دلایل دیگری به وقوع پیوسته است و به خود آنها و توانایی‌هایشان ارتباطی ندارد. برخی از این افراد گمان می‌کنند که دیگران آنها را متقلب و فریبکار می‌دانند. این افراد قبل از انجام هر نوع فعالیت دیگری احساس نگرانی فراوانی را متحمل می‌شوند و این همه در حالی است که آنها عموماً کار خود را تا سطح بسیار بالا به انجام می‌رسانند. همانطور که آشیل با وجود قدرت بی‌نظیرش پاشنه آسیب پذیری داشت که او را از درون می‌ترساند، افراد مبتلا به سندرم آشیل نیز با وجود موفقیت‌های ظاهری از نقطه ضعف درونی خود رنج می‌برند. باور نداشتن به شایستگیشان. کلارسون از آنجا نام این سندرم را آشیل نامید که شخصیت اسطوره‌ای موفقیت‌هایی را که پی در پی به دست می‌آورد مورد رشک همگان بود، ولی خود به آسیب پذیری خود همواره آگاه بود. این شرایط تجربه شایستگی کاذب نامیده می شود. گفتنی است این سندرم در حوزه‌های مختلف زندگی روزمره چون محل کار و روابط شخصی و مطالعه و یادگیری دیده می شود. کلارسون می گوید این مشکل وقتی خطرناک می شود که فرد همیشه تظاهر می کند که همه چیز را می داند و از یادگیری جدید اجتناب می کند. عواملی مانند انتظارات غیرواقعی والدین، تحقیر کردن کودکان به خاطر اشتباهاتشان و فشارهای جامعه و تبلیغات مثل تاکید بر کمال در ظاهر یا موفقیت باعث می شود افراد از خودشان ناراضی باشند و جرأت اعتراف به ندانستن را نداشته باشند. سندرم ایمپاستر یک اصطلاح روانشناختی نزدیک به مفهوم روان‌اسطوره‌ای سندرم آشیل است. سندرم ایمپاستر اولین بار در سال 1978 توسط روانشناسان پالین کلنز و سوزان ایمز مطرح شد و به پدیده اشاره دارد که در آن افراد با وجود شواهد واضح موفقیت نمی‌توانند دستاوردهای خود را بپذیرند و آنها را به عوامل خارجی مانند شانس یا فریب نسبت می‌دهند. این افراد ترس دائمی از افشا شدن به عنوان فریبکار را دارند و تخمین زده می شود حدود 70% از این افراد در مقطعی از زندگی این احساسات را تجربه می کنند. سندرم آشیل بر نقطه ضعف پنهان درون افراد موفق تمرکز دارد و بیشتر به ترس از آسیب پذیری اشاره دارد، در حالی که سندرم ایمپاستر بیشتر بر احساس فریبکاری، کمالگرایی افراطی، خودانتقادی شدید و ترس از افشا شدن تاکید دارد. با این حال هر دو در نهایت به یک ریشه باز می‌گردند: عدم باور به شایستگی واقعی خود. واژه آشیل در علم پزشکی نیز ورود پیدا کرده است. قوی‌ترین و بلندترین تاندون بدن که عضلات ساق را به استخوان پاشنه متصل می‌سازد تاندون آشیل نامیده می شود. نخستین بار از طرف آناتومیست هلندی فیلیپ ورهین در سال 1693 به این نام خوانده شد. دلیل این نامگذاری آسیب پذیر بودن این ناحیه بود. همچنین عبارت مصطلح دیگری در عرصه پزشکی یا دقیق تر از آن حیطه عصب شناسی وجود دارد، رفلکس آشیل است که به آن رفلکس انقباضی پا نیز گفته می شود. این رفلکس با ضربه به تاندون آشیل هنگامی که پا در حالت خمیده قرار دارد به وقوع می‌پیوندد. افراد مبتلا به بیماری‌های خاص ممکن است فاقد این عکس‌العمل باشند یا این عکس‌العمل در آنها بسیار کمرنگ شده باشد. نام آشیل در کیهان نیز ثبت شده است. سیارک آشیل 588 یک سیارک ترنجان بزرگ مشتری است که در سال 1906 توسط ماکس وولف در رصدخانه هایدلبرگ کشف گردید. حالا تو برایم بگو، آیا تا کنون احساس رو داشتی که با تمام موفقیت‌هایی که به دست آوردی همچنان خود را شایسته آنها نمی‌دانی؟ آیا پاشنه آشیل خود را می‌شناسی؟ در کامنت ها از تجربه‌ات برایم بگو و این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن. شاید پاسخ در این باشد: شناخت پاشنه آشیل قدرت به تو می‌دهد. این کانال را سابسکرایب کن و با زدن زنگوله از برنامه بعدی با خبر باش. برنامه بعدی به اصطلاح روان‌اسطوره‌ای اشاره دارد که زنان بیمیل از ارتباط با مردانند و از آنها
در گریز. اصطلاح روان اسطوره‌ای به نام تا درودی دیگر بدرود.